دوستا و قومای گل سلام. همونطور که شما در جریان هستین، در بنگلادش که است حکومت یک چند روز پیش که است چپا شد، حکومتی که عوامی لیگ دوانیش بود که بنیانگذارش که است شیخ مجیب الرحمن بود. دیگه شما خبر هستین که شیخ مجیب الرحمن کی است و تعلقش قد پاکستان که است چیز است، اونا تاریخ است، شما تمامش خبر هستین. ما چیزار که است نمیخوام ریپیت کنم، لیکن ما میخوایم امروز که است سه مختلف تجزیه در بنیاد از اینکه این حکومت که است چرا چپا شد برای که است پیش برم. و مقصد از من است که مثلا ما که است درباره بنگلادش که است امروز که است گپ دیم، بلکه ما میخوایم بنگلادش را که است یک مثال در عنوان مثال که است پیش کنم که تو مثلا در دنیا که است یک واقعه میشه، یک واقعه زنده که مثلا مو که است یک زنده گواهی از او است. بشک تاریخ که واقعه که است تاریخی تاریخ ساز واقع هستم، زه خاطرم که ما میخوام برای این ویدیو جور کنم، لیکن از این تاریخ ساز ویدیو از این واقع که اهمی است که ما میخوام سه مختلف پرسپکتیو درباره از که پیش کنم و وجه از که ما میخوام سه مختلف پرسپکتیو را پیش کنم. وجهش این طور است که برای دوستا، خاص طور پر برای نوجوان دوستا، برای از که است یک مثال باشه، یک اگزمپل باشه که وقتی که در گو سر دنیا اگو واقع میشه خو لازمی است شما که است یک نقطه نگاه خود دارین نه درباره ازو که است. به عنوان مثال ما که است شما رو میدم در زیر روزا که است واقع فلسطین و اسرائیل که است در عنوان مثال که است موشه، یا فر مثال روی ایران قد اسرائیل قد کمش که است و امیتر که است شما میگرین بنی یوکراین و روس که است یک جنگ و فساد است، یا امیتر که است در ونزوئلا شما که است خبر هستین که اونجا که است یک شورش و برپا بعد از انتخابات شده، یا از او پیشتر اگر شما برین در جورجیا که یک تیم که است قد روس یک دو دفعه جنگ کرد من چند ساله که است در اونچ که است یک دنه لا که است پاس میشه که است او را فارن ایجنت لا که است، مگه شما زیاتر دوستا که است درباره این چیزا شاید خبر باشین دیگه درباره زوم که است یک گلوک شورش شده، یک گلوک جنجال که است، یا مو تر شما میگرین در من انگلند که است در او تیم رایتس است، رایتس د سنس که است که مطلب اونایی که مطلب خودون خود نیتیو از او ملک مگره، یعنی سفید پوستایی از او قد مردمایی که رنگی پوست چی که است سفید نی هستند و اونا که است مهاجر طبقه است قد از نداره و جنگ و فساد که است یک چند دیر که است شروع است. خود شما تمام از این واقعاتی که در من دنیا شما هستن یک چند مثال شش برای شما دادم دیگه، شما که است قد از او لازمی است بعضیایش شما یک نقطه نظر خود دارین، یک نقطه نگاه دارین، بس قد بعضیایش که است کم ایموشنال اتچمنت دارین. فر مثال در انگلند که کار میشه شاید شما میگن د بلای مکر کار میشه، یا د ونزوئلا که گو کار میشه میگین none of my business، یا فر مثال د جورجیا چی کار میشه شاید شما مقصر درشنین، لیکن شاید در معامله جنگ روس و اوکراین که است شاید بعض دوستایی که خلاف مغرب هستن اونا که است شاید یک ایموشنال اتچمنت داشته باشه، یا اونایی که فر مثال که است خلاف روس هستن اونا که است فر مثال یک نقطه نگاهی کم ایموشنال داشته باشه، لیکن واقعا فلسطین و اسرائیل که است اینجا مردم زیادتر ایموشنال میشه. و ریسنتلی شما وشم کردین که مثلا در من معاشرزم بعد از روز عاشورا که است تقسیم بندی هم که است کافی جر و بحث هم که است جنجال هم که است در بلی سوشل میدیا خاص طور پر شما که است وش کردین دیگه. یالی ما مقصد از منی است که مثلا ما که است واقعیتی که بعد از عاشورا شده درباره از نه که است گفتیم، نه ما امروز که است میخوایم بنگلادش را که است واقعش بگم، لیکن سه مختلف پرسپکتیو وجهش از خاطر ازی میگم که اگر در دنیا گو واقعی که موشه شما دیتشون باشه که در اونجا که است شما باید عقل خور چوتی نکن و عقل خور رنت ندین، عقل خور که است تعول یگو کس دیگه نکن، مطلب آورسورس نکن، نیلین که مطلب گو کسی دیگه بیشنه دوبارهش میکسته سوچ کنه و دیگه کس شما رو گو پروگرام بیده که یاره چیز حق چیز نه حق است، چیز برای معاشرزمو بهتره چیز برای معاشرزمو بهتر نیه، بلکه نگه بزمرم گوش نکن، گه گو کس دیگه هم گوش نکن، شما کس بیشین خودون چون به تجزیه تحلیل کن پیش ازی که مثلا یک ایموشنال اتچمنت بیندختین خود خوره و در تروی زو کس بورن قدم سایخ کسته جاغه د جاغه شنن، یا قد ملا ولاخ کسته جاغه د جاغه شنن، یا قد دوستای دیری نیخ جاغه د جاغه شنن، قد یک قومای دیخ جاغه د جاغه شنن. پیش ازی که مثلا د زو لیول بیرسن که مطلب قد گو کس کسته د من ترکیبلی سوشل میدیا وش منن که یک دیگه خور کسته دست گریبان شنن یا که فستن زن و فرزند کنین، پیش ازو کسته بشنین یک دفعه عقل خورم کسته استعمال کن که یار امی واقعا یا میتر
نقطه نگاهی که من معاشره گفتم میشه. فرض مثال گو کس بال میشه مگه یار ما کسته یعنی کارمون مست که ده حمایت انزی بیش سوچ کن پیش از که تو ایموشنال اتچمنت بنداختین، فاینانشلی شما کانتریبیوشن داشته باشین، یا که فرض مثال بعض اوقات جانی حتی که دزو لیول کسته بیرسین پیش از بیشتر تو کن یار می واقع که دمزی سر دنیا مشه می کسته دزما وابستگی زی چی خزسته اگر ما است پریمزی چی کار میتونم، یا فرض مثال آی کیپیبل ازی هستم که گو کار کنم، یا اگر فرض مثال ما یک احتجاج نم، یا فرض مثال ما یک فاینانشل کنتریبیوشن دارم، یا که ما جانی کنتریبیوشن دارم آی دزی کسته مفادی قوم مفادی مردم یا حتی که مفادی مذهب ما هستم منیمزی یا نی هسته دیگه. پیش از این خاطر ما کسته میخوایم مثالی بنگلادش رو کسته پیش کنم و سه مختلف پرسپکتیو بدم از خاطر ازی بدم که یک واقع کسته میتونه یک گروه داشته باشه دیگه. از خاطر ازی اگر شما بشنین یک روح یک واقع کست از خاطر ازی شما بگیرین چرا که یگو شخصیت گفته، یگو عالم گفته، یگو دنا سلیبریتی کسته گفته، یگو سیاسی پارتی یگو لیدرش کسته گفته، یا ملا ولای می کسته گفته، یا گو دوست ما گفته، یا از طایفه ما از قبیله ما گو کس گفته. صرف د بنیاد انزی چیزا کسته شما باید کسته فالو نکن بلکه بیشتر کم عقل و فکر از خود خورم استعمال کن. خب کافی شد در نظر از ما، شاید برای بعض دوستا کس تلخم باشه که ما کس ناخوشگوار باشه دیگه، نمیخوایم کس شما را او خطاشم تلخ کنم یا وقت مور ضایع کنم. ما کس موری طرفی سه مختلف تجزیه کس ما انجی نوتس خورم کس لیکای کدوم نوتس از ما کس کم بیسیه است ما پیش روی خاص خاطر دیشتم که بعضی چیزا کسته فکچوال باشه، مثلا کسته ایز رفرنس پیش چی ما باشه که مطلب ما کسته یا گو چیز را گډوډ نگی خامخا. مثلا اگر تو سه مختلف تجزیه پیش منی خامخا یا گو چیز کسته کم و بیش کسته طرف میشه. خب اولنش کسته ما چطور بگم، اولنش کسته بوریس پاکستان شروع منی پاکستان شما خبر استین کسته یک از دوستا کسته بله سوشل میدیا یه تجزیه امروز شیرم کردد بازم خاطر ما کسته ایر اول میرم دیگه. شما خبر هستین من پاکستان کی اونایی که بله یوتیوب ما بله سوشل میدیا ما یک دنش کسته تیمور رحمان است که مطلب خود از کسته پروفسور است در منیگو کالج کسته و تا تعلق کسته قد کمونیست پارتی یا کسان مزدور پارتی یا تر کسته تعلق قد لیفتیست یا سوشلیست گروپ هم کسته است. بزمزو خاطر وقتی که او تجزیه منیگو چیز را کسته او تجزیه سوشلیست یا کمونیست نقطه نظر کسته داره. خب کسته او چطور مطلب تجزیه نه مطلب در نظر از او از خاطر ازی کسته حکومت عوامی لیگ را کسته. شما خبر هستین که عوامی لیگ را کسته مجیب رحمان بنیاد شده و مجیب رحمان قد بتو دیگه کامپیتم که اردوش سیمیلر نظریه داشت بتوم کسته سوشالیزم میخواست اون کسته سوشالیزم میخواست کسته دیگه اردوش کسته دو مختلف سیاسی پارتی داشت، این طرف پاکستان پیپلز پارتی بود دیگه طرف عوامی لیگ بود دیگه. اردوش کسته یک هی نظریه داشت یعنی سکولاریزم میخواستن، اردوش کسته سوشالیزم کسته میخواستن، لیکن مسئله بود که یک طرفش کسته در بنگلادش بود یک طرفش کسته در پاکستان بود، او زمان کسته مشرقی پاکستان یا مغربی پاکستان دیگه. مزو خاطر عوامی لیگ شما خبر هستین زیاد ووت حاصل کرده سر پیپلز پارتی لیکن نور کسته نشته بلی حکومت دیگه. اونمو یک کلان وجه شد که مثلا کسته بنگلادش کسته جدا شده دیگه. خب او گبار کسته ما خالی صرف از خاطر ازی گفتم برای نوجوان دوستایی که مثلا کسته کم چیزا کسته نداره، لیکن اونایی که همون رزم است از مگه د سینیر است اونا لازمی تمام ازی گبار کسته خبر است. خب امروز کسته دختری امزو کسته بلی حکومت بودن کسته دیگه. او نام زی دخترش کسته حسینه است دیگه. یو کسته لیدری عوامی پارتی کسته بودن کسته بلی حکومت هم کسته بودن دیگه. نال مثلا د دو روزی کسته بنگلادش کافی ترقی کرد، ایرم کسته می تیمور رحمان هم کسته گپ خورمیز نکی مثلا بنگلادش کسته مسلسل 6% کسته سالانه زیاتر شرعی ترقی داشته، شرعی نمو کسته بنگلادش داشته و دیگه. این شرایط ترقی بنگلادش کسته بسیار شاندار بوده در منی منطقه از مگر موتوخ کنی ریتی ترقی که مثلا یک ملک منیزی کسته داشته باشه و شرایط غربت کسته یعنی اکستریم پاورتی هم کسته بسیار کم شده بوده. لیکن باوجود از این ترقی باوجود از این چیزا کسته دیگه بنگلادش از خاطر ازی کسته در نظر ازی تیمور رحمان کسته چپم شه که در منی ازی مابین غریب
و مابین امیر کسته بسیار زیاد فرق بوده. مثلا کسته او امیرایش کسته قد غریبایش که بوده، در مابین زی دولت کسته کافی فرق مایه. و دویم انفلیشن که موشه گرانی که موشه اینی دو وجه کسته و بیانه. از یک طرف گرانی متم مردمار بلیش کسته سختی میره، از یک طرف دیگه طرف کسته فرق مابین غریب و سیٹ کسته چیزام شده دیگه. اینی پالیسی لیبرال اکانومیکی فالو کدت به شک مطلب اقتصادی چیزر کسته بالبرد، اقتصاد چر کسته بالبرد، لیکن او کسته وجه شد که مردمایی که غریب بود اونا کسته دیسساتیسفایش نه و اونا کسته حکومت در کسته چپا کنه. خب این مطلب یک کامونیست نظری پرسپکتیو، لیکن مسئله ترسته قدزی مسئله قدزی گب چیز است. مسئله ترسته که در اینجی عوامی بنگلادیش کسته استاده نشدد. مسئله نیسته که امی قصد که مثلا این کانفلیکت که بال شدن ایر کسته بیگراوند کسته اینا کسته درو کسته منیزی نموگه منیزی کسته چند گبای دیگه مسته او گبایی استه که ای شورشای گبا کسته استودنت لید بوده. مثلا ای انقلابی که شده ای کسته استودنت لید بوده، ازی پیشم کسته استودنت ازیالا چیزا کده. لیکن استودنتاس چرا بغاوت کده؟ استودنتاس خاطر ازی بغاوت کده که شما خبر استن موگا بی ازیر میزنه که مثلا بنگلادش کی عوامی پارتیش بده که مطلب بنیانگذار شیخ مجیب رحمان دیگه، مثلا کسی دخترش یالی سر اقتدار است، سر اقتدار بوده دیگه. اینا کسته یک قانونی تر پاس کرده که کوتا سیستم شما تمامی که از پاکستان استن تمام شما کوتا سیستم خبرن، خاص طور پر از بلوچستان کسته منیزی رشدت که اونایی که بابگوشی در 1971 که مطلب بود که بنگلادش میخواست از پاکستان جدا شنه، وقتی که اونا در منی استرگلی شامل کی بوده اولاتای از نه کسته که فرمثال کسته باید 30% منی سرکاری حکومتی چیزا کسته جگه داشته باشه، کوتا مطلب 30% مختص پر از نه کسته کوتا شده. باز استودنت ها کسته خلاف از کلو احتجاج که مونه یونیورسیتی ولا استودنت کلو احتجاج منه. بس حکومت بس چیزا کسته عدالت بنگلادش کسته های کورت سپریم کورت بخشش باش سپریم کورت بنگلادش کسته بزور کسته میگره ایره فیصلر اوورترن نه فیصلر کسته بدلینه د جایزی که مثلا 30% کوتر بیله و کسته 3% میله 30% تا 3% خب بسیار کټګه بدگی خو مطلب کامیابی استودنت آوده دیگه های سپریم کورت منیزی مداخله کرده و یک تقریبا مسئله کسته حل شده در چر که 3% خب بسیار کم از 30% واقعا کسته کټنا انصافی بوده. لیکن استودنت ها باز دوباره کسته شورش مونه. خوش ما میگرین که این شورشی که دوباره که استودنت ها مونه این کسته از خاطر زینی است که اونجا کسته اونا دمنی چیزا کسته منی بنگلادش کسته سیتا کسته بسیار سیتا و غریبا کسته بسیار غریب یا کسته منی ریچ و غریب منی ریچ و پور کسته ما انگلیسی اردو گرن منی سیت و منی غریب کسته بسیار زیاد کسته گیب بده منیزی نه یک مسئله کسته ریزالف شده. لیکن از بعد کسته دیگه دیستا کسته دغول منیزی کسته شامل بده دیگه. یال اونایی که این چیز را کسته از نقطه نگاهی امنیتی والا یا مطلب کسته انتلیجنس والا کسته نامنیش تومنه مگه منیزی کسته رولی امریکام کسته ده منیزی است دیگه. نالی کسته مو طرف دیمنه حصه کسته مای او دیمنه پرسپکتیو چیز است او جیو پولیتیکل والا کسته، یعنی تو کسته ده زی نقطه نگاه برخلافی که مطلب کامونیستا کسته گبار میزنه منیزی چیزه کسته تو دنیا را ایز پوره زیر یک دینوان یک نظام کسته تو پوره دنیا را که توی تیم در اینوان نظام تومونی این زمان او دنیایی که دبلش دامننت او چیزا که شما پریش خبر استنی تجزیه ها کسته بار پیش چیم شما شده که کسته مغرب منیزی کسته دامننس در لیدرشپ امریکا کسته مثلا کسته ای تیم امریکا کسته واحد سوپر پاور است منی دنیا کسته که مثلا کسته یک رول یه خود کسته و میله که کسته رول بیسد ورلد آردر کسته مگه، یعنی یک نظامی که در بنیاد یک رول یک نظام یک رول است که در بنیاد زو کسته بنیادای زور کسته امریکا وشته. تو شما خبر استین که اینجا چاینا کنتندر است، شما خبر استین که در مقابل زو دیگه رایزینگ پاورز است دیگه که اونا میخوای کسته این نظام را کسته چالش کنه و شما هم کسته تجزیه شما خبر استین بریکس را کسته شما منیزی کسته شندین و در روز کسته نیوز و انالیسیس کسته شما منیزی کسته مینگارین دیگه. مطابق ازی کانتکست کسته دیگه امریکا کسته چکار نه و پاورزی که مایه که میخوای پاور امریکا کسته چالش کنه اونا کسته از خود یک کنتینینگ پالیسی داره، یک پالیسی داره که اونا رو محدود کنه، اونا رو نیل از یک حد بال بره که اونو کسته بایور کسته اور چالش کنه.
دیگه امزو خاطر تو منیز که است روس رو وناش طور که مثلا اوکراین دروش بال که شما مشن که 2-3 سال است که اونجا جنگ و جنگ است بسیار یک از خونین ترین جنگ است که بعد از جنگ جهانی دوم که است میشه و روزانه تعداد افرادی که روزانه کشته میشه و تعداد اسلحه‌ای که روزانه استعمال نشه مگر تو کن گفته در انگلیسی هم که مایند باگلینگ است از لحاظی فایر پاور که در اردو طرف که است استعمال مدرن ماشینری از تعداد آدمایی که در کشته میشه اگر اون تو کنین بیخی آدم ایران میشه که مثلا یک قص کلو اسلحه که است چطور که است در استعمال میشه خود شما میگن که مطلب روس رو نشطور کنتینر روس رو که است چطور میخواد محدود کنه اوکراین رو پیش کرده دیگه پس پشت که است یورپی یونین رو که است استفاده کرده دیگه شما تو که یورپی ملکا که است تمامیش گرد برد که است در اوکراین رو هلپ کرده یا آدم و اسلحه و پیسه در جنگ که است چلی داره دیگه یک کافی روس رو که است نقصان داده اگرچه اوکراین هم که است کافی در بدر شده یوروپ هم که است کافی اینج بلدی شده لیکن یک طریقه است که در او که است اونجا محدود نه و همون که است اونا که است چاینا هم که است چرا که چاینا هم که است بسیار رایزینگ پاور اول خو صرف اقتصادی در او چیزام که دیالی که است میلیتریلی و علام که است بسیار در او د تیزی اکسپیرن و همون تر شما خبر هستین که دیپلماسی خورم که است کافی تیز کرده شما تازه خبر هستین که د مسئله فلسطین که است کوشش کرد که تمام گروهای فلسطین رو که است یک جای کی کنه دیگه شما میگن که نه صرف که است از لحاظ اقتصادی کافی پیشمور که امریکا چالش کنه میلیتریلی والا که است در او میشه یا که است دیپلماتیکلی هم که است دمنی زوم که است پایخ که است پیش کرده خب برای اینکه چاینا رو کنتین کنه شما خبر هستین که اونجا که است یک الاینس دیگه جور کرده برای زو الاینس که است ژاپن است برای زو که است تایوان است کره است ساوت کره است د منیزو که است باز منیزو که است فیلیپینز است باز دیگه آسیایی ملکانم که است قچ کوشش کنه کی منیزو که است بایر یک جای کی کنه و استرالیا هم که است اون طرف است دیگه تو ان به این دزی علاقه است نرم ګور بس دیگه طاقت که در اونج بال میشه او که است انډیا است که اینی که است د مامبای بنگلاديش که است ور اکسپلین من که انډیا هم چر که ملک شکلان است آبادی شکلان است و مردمش انگلیسی زبان گپ میزنه انگلیسی تعلیم میشه و در او مردمش که است میخانه پیش مور یک گلوگ ایمیگرنتس داره که در بار ملک است اونا میخانه شما خود امریکا که است وش من خود یوروپ که است وش من یک گلوگ انډینز اوریجنز ولا گلف کنټریز وش من انډین اوریجن ولا مردمای که اونج مهاجر شده اونا د کټکټ پوسټار مورن کټکټ بزنس است در اوران من خو طاقت انډین که است انډیا که است در اون طریق رایزینگ پاور است برایزی که انډیا کنټین کنه اول خالی پاکستان بود لیکن وش من حالت پاکستان دیگه پاکستان که است درو کمزوری من همزو خاطر که است اینا میخوای که است از دیگه طرفش که است بنگلاديش رو بره از یک طرفش که است پاکستان از دیگه طرفش که است بنگلاديش بزمو تر بوتان و نیپال و چیزارم که است استقبال نه و علاوه از شموش کردن مالدیوز و ریزه کی ریزه جزیره است اگر شما د مالدیوز نه ما مالدیوز رو تم از بس کی ریزه است یک از جزیره ای که حل مله که متم د منش بودی یقین کزی طرف دو طرف شما ونی چند منټ کس واک مو کدی از طرف د رین قزریزه جزیره رضا جزایر است اوم که است انډیا چیلنج کنه دیگه اون که است فوجای انډیا را مجبور کرد که مالدیوز که است یلا کده بوره چرکه او که است میخواست طرفی چاینا باره دو اینجی که است صرف امریکانیه بلکه اینجی که است چاینا هم ای خواهش داره که مثلا که است انډیا که است کنټین کنه دیگه منیزو که است اینجا مفادات چین و امریکا که است یک جای کی میشه بزمزو خاطرم که است اینجا که حکومت بنگلاديش را منه چپکدوش که است حکومتی که عوامی لیگ است که مطلب که است بنیانگذار که شیخ مجیب الرحمن است منه ازی که است دستی پاکستان رم که است حساب منن خاص طور پر شما خبر است نام ایسای که است این که است کلو گفتم شه و شما شاید ایران چن که اینج پاکستان که است چطور دست میتونه باشه دیگه اینج که است چاینا هم دست چی داره اینج که است امریکا هم که است منیش دست داره شما وش منن که گرامین بانک را که بنیانگذار شی که است دیگه محمد یونس را که است دیگه او که است خود چی میخواست پولیتیکل پارتی جور کنه بزمزو خاطر که است شیخ حسینه که است دختری از چیزه که است از مطلب موجوده لیدری عوامی لیگ که است دختر شیخ مجیب الرحمن که است او که است از ترت که است از د خلاف که است فیلم کرد بزمزو خاطرم که است
nicht که مثلا که بینک از او چیزش نه لیکن شما تروی ویکیلیکس که مثلا که داکومنتا که برو بدرش تگرسپیش چی شما که تیرشته باشه شما میگرین که مغرب که کافی سپورت مکده که هم دیپلماتیکلی که حکومت بنگلادش را چیزام کده که مثلا که تو بیل که بینکای از محمد یونس که بنگلادش که چیزش نه حکومت که کم मतलब कम हल्का फुल्का रिस्ट्रिक्शन बरेश कस्ते इश्तद बजून इना कस्ते में खासतर कस्ते सपोर्ट करना चीज़ा करना चर के मस्तान वो पॉलिसियाई के मोहम्मद यूनुस मनाऊ कस्ते ज़्यादातर तरफ ही बरे मगरिब कस्ते चीज़ास्ता दिगा हमजो खातिर व शेख हसीना कस्ते दुख्तर जी कस्ते ये तरफ इंडिया कस्ते हम रुझान कस्ते ज़्यादा दिगा दमाने माने जी वायलेंसाई की ताज़ा शुदा शमुमिन गन की दमनी जी मंदर दर्द दमशे गुलक हिंदुआ कस्ते दगोल कस्ते कुश्तमशा खो मने जी रोल पाकिस्तान कस्ते चितोरस्ता شما خبر هستین که وقتی بنگلادش پاکستان که زیگدیخ که جدا میشه دورانی جدا شدوش کسته امیتر که منی پاکستان کسته شما جماعت اسلامی داره اموتر کسته دمنی بنگلادش هم کسته جماعت اسلامی بوده می چیزا کسته باز اموتر که منی کشمیر هم کسته شما جماعت اسلامی وش منی باز امیتر که شما جمعیت علماء اسلام منی پاکستان وش منی اموتر جمعیت علماء اسلام کسته منی بنگلادش هم است امیتر جمعیت علماء اسلام کسته دمنی انډیا هم کسته است بس امیتر کسته دیگه پارتی هم هستن فر مثال د پاکستان کسته کمونیست پارتی است د اونجا کسته کمونیست پارتی کسته شما منیزو کسته میگن حتی که خلافت والا پارتی شما د منی بنگلادش میگن ورکرز پارتی کسته میگن لیکن از تمام اهم چیز است اون مذهبی گروه است مثل جماعت اسلامی وری جماعت اسلامی والا کسته او زمان کی بنگلادش کسته مشرقی پاکستان بوده او زمان کسته اونا قد آرمی کسته کافی زیاد کوآپریشن کد بریزی کی نه لکی مثلا بنگلادش کسته جداش نس پاکستان دیگه لیکن وقتی که بنگلادش کسته آزاد ملک جور شه وقتی که جدا میشه بس بله جماعت اسلامی کسته پابندی میلگه تا 1973 است تا کی راست که از وقت کسته اونار کسته دوباره بحال میشه لیکن شیخ حسینه کی بوده اون جماعت اسلامی کسته واپس بلش پابندی نیست لیکن ده چون باشه که اونج کسته جماعت اسلامی بسیار یک از کلانترین بیشک مطلب کسته بلش پابندی های مطلب تر منی سیاست شرکت نمونه لیکن یک ازی پاورفول سیاسی پارتیا کسته ده منی بنگلادش است و مطلب مذهبی گروپا کسته بسیار زیاد طاقت داره ده منی بنگلادش کسته و اینا کسته د منی استودنت ارگنایزیشن هم کسته بسیار کټ رول داشتن و اینا کسته تعلق شه تهنوز قد ملهای پاکستانی کسته بسیار زیاد مضبوط است و خاص طور پر بنگالیایی که از خود بنگلادش برو است منیزم کسته مذهب کسته بسیار کټ رول بسیار کټ عنصر است و اینی کنکشنی که د بنیاد مذهب ما بین بنگالیایی است مذهبی است قد پاکستان کسته مذهبی گروه هاش کسته اینی کسته بنیاد جور منه برای ازی که مثلا کسته د اونجی پاکستان هم کسته از خود انفلوئنسز خود جور کنه و واقعا کسته هو حکومتی که طرفی بنگلادش بود اورنت بخشش باشد انکلاین بود مطلب کسته انفلوئنس بود تحت انډیا شما میگن که دا اونچ کسته انډین کلچرل سنټر در مخره مندر در مخره هندوا کسته منیز کشتم شه و یک بلوک استودنتای که مور بله خانار در بدی یا لوټمار کې مقدم نیز نه تو خو نه ناره الله اکبر مزنه یا اندوار کتاب منه اونا کسته الله اکبر منیش کسته نارها مزنه دیگه همزه خاطر کسته ای تصوری که یه تیمور رحمان کسته که پیش منه که مثلا مگه یار اینج کسته صرف از خاطر ازی که ما بین غریب و سیٹ کسته زیاد شده او از این قصه کده زیاد پیچیده کسته هسته و ما بین ازی کسته سپورت خارجی کسته منیزی بسیار زیاد است دیگه شما میگن که مثلا کسته اگر بنگلادش هم کسته اونجا یک خلاف انډیا یگو ملک کسته برو بدرمشه کی بنگلادش کلان ملک است دیگر این طرف کسته پاکستان باشه باز طرف بوتان و نیپال و اینارم کسته د بری انډیا کسته چیزا کنه باز یک طرف کسته چاینا هم کسته است خب باز انډیا کسته بسیار لیمیت منه دیگه مطلب پاور انډیا کسته چیزی انډیا کسته بسیار لیمیت نه خب مطابق شد دو تجزیه اینا کسته یک پرسپکتیوی دیگه است یک تجزیه دیگه است که او کسته از نقطه نهازی تاریخ است تاریخ دان است دیگه اینچ کسته یک دن ازی تاریخ دان است در نامی پیتر ترکین کسته اگر شما کسته نام شرکسته شنده باشین او کسته خود یک نظریه داره نظریه زو کسته یه است که مگه منی هر معاشره وقتی که الیت اوور پرودکشن که میشه
وقتی که الیت اوور پرودکشن شد، این الیت سی معاشره کسته چرا که تعداد چیز زیاده از اویلیبل سیٹس کی نداره. مطلب پاور سیتا که است او خود یک محدود پاور سیت است. اگر مثلا یک معاشره که است اوور پرودکشن الیتس مونه دیگه این چرا که تعداد سیتا که است محدوده، بس برای زو که است کامپیتیشن که است بسیار سخت میشه و چرا که تمام الیتار که است اونا نمیتونه چیزا کنه. بزمزی خاطر باز الیتس که است اونا که است کوشش مونه که معاشره را منیزو که است چیکار کنه، منیز یک کانفلیکت کرییت کنه، منی معاشره که است دیسٹربنس کرییت کنه، یک اکستریمیست چیزا بگیره تاکه مثلا که است این الیتیار که است چیلنج کنه. یعنی اسپایرین الیتس که است موجوده الیتی که مطلب سری طاقت است اونا که است چیلنج مونه و این که است باعث کانفلیکت میشه و بعض اوقات این دزو حد میرسه که بعض اوقات اینا که است میتونه طرف سیویل وار بره، بعض اوقات اینا که است میتونه طرف ریولوشن که است بره. دیگه نال مثلا که است دزی نقطه نیازی دیگه که است یک نقطه دیگه هست که است که مطلب سیچویشن بنگلادیش را که است چیزا دیگه مترماش مور گفتم میتر که مثلا منی پاکستان که است دو پارتی سیستم بود نه، مثلا که است یک طرف شما میگن مسلم لیگ، دیگه طرف که است پیپلز پارتی بود، بس شما میگن که اینج که است علاوه زو دیگه اسپایرنت هم خواستنه شما که است درو میگن که منیزی که است مولاها والا که است گروپ شما جمعیت علماء اسلام را که است میگن، جماعت اسلامی را که است منیش میگن، بعضی عمران خان که است دینوان یک سیمینه گروپ که است دینوان انصاف پارتی زو که است د علماء بزمو تر شما میگن منی هر صوبه که است از خود خو مثلا شما بلوچستان که مومنش که است فامیلیر یک بلوک شما میگن که بلوچ نشنالیست پارتی است و غو نشنالیست پارتی که است د منیش است، آذر نشنالیست پارتی است، بزمو تر شما سندی نشنالیست پارتی ار میگن، شما که است پنجابی نشنالیست پارتی میگن، اردو سپیکینگ نشنالیست پارتی ار که است میگن. خو اینا که است تمامی از نه که است الیت است که مثلا که است بر یک سیت که است انجی کمپیت مونه، بس علاوه ازی که مثلا مو خو اگر صرف دزی لیول بگیری که مثلا مست حد سیاسی پارتی که است بگیری که است مو چیکار نه که مو یک بلوک اهم الیتار که است مو نظر انداز نه. اصل مطابق از پروفسوری که مطابق از تاریخ دان که است اینچ که است الیت که است اینچ که است دو گروه نارمالی که است الیت است از نقطه نگاه از امریکا که است اینا درو گپ شمیزنه. دیگه یک الیت است که اونا که است کریدنشیل الیت است، اینا مثلا که است اونا چیکار نه که اونا از منی ایژوکیشنل انستیتیوشنز که است برو بدرمشم. دیگه نال مثلا معامله پاکستان و بنگلادیش و افغانستان و ایران وری که است اینچ که است مو دو مختلف انستیتیوشن رایول انستیتیوشنز داره. یک مثلا که است بگی که دنیایی والا که است یا یک چیزی که در دنیا مقبول است قابل قبول است او یونیورسیتی است که از منیزو که است برو بدم شه، مثلا که است و آدم برو بدم شه که مثلا هایر ایژوکیشن والا که است دیگری میگیره. دیگه اونا که است کریدنشیل الیت است، چرا که اونا خو میخواد یک پوزیشن داشته باشه، یک جگه که است بریخت داشته باشه. و دیگه طرف که است شما میگن از منی حوزه یا از منی مدارس که برو بدم شه مولاها که است یا علما که است، علمای دین که است، یا دیگه شتوخ کنین اینجا که است دو مختلف طبقه است. شما میر که است میگن در منی افغانستان وش کردن که مثلا که است اوور پرودکشن الیتس دیگه مولا که است یک دیگه مولار چپکت جنگ منی که است یا بس مطلب که است اونا که است یونیورسیتی والا ټاپل که دیال که است ټوټلی د اختیار مولا که است ماده دیگه منی پاکستان هم که است اینج که است مو میگنی اینجا هم که است یک کریدنشیل الیتس است، لیکن کریدنشیل الیتس چرکی او پاور نداره در مقابل از او کی چیز است، در مقابل از او آدم است که پیسه دار است. دیگه نه اینا مگه اگر تو منی tens of millions of dollar که تو کماینی مثلا تو اگر منی $1 million نی خو قص پاور نداره، لیکن وقتی که تو پاور وقتی که سرمایه است تو منی tens of millions of dollars کی مشه بس تو منی ریچ مای بس بعضی از ریچ ها که است چیکار نه اونا مگه یار موی پیسه کی دمو داره ایر کست مو ترانسلیت کنی د منی پولیټیکل پاور که است بس اونو ټیم که است اصل خطرناک کسته ای گروه است که مثلا کسته اراده من که مو نال مثلا ای دولت کی مدریر کسته منی پولیټیکل پارتی کسته منی پولیټیکل پاور کسته برای گین ازو چیزا کن چرکی نه مینز شی داره، نه صرف کسته اونا انتلیکت شی داره، نه صرف کسته اونا مینز شیم کسته داره. بس وقتی که اینا کسته منی پولیټیکل پارټیز کسته جوړ منه یا پولیټیکل پارټیز کی سپورټ منه اینا کسته می تنه کسته کی واقعا ترمویل کسته بیار بزمزی خاطر کسته اینجا دمنی ایس نه صرف کسته دمنی پاکستان شما درو پیش چیم کسته میگن ای دمنی امریکا کسته شما میگن دنوانی دانالد ترامپ وری کسته مثلا یک دنو سیتای دیگه که مات
گفت یار ما کست برایش خود کست جگه جورنم دیگه ما کست دیگه اوش منینم کست مثلا کست یک اکستریمیست ویو که میگیره بازو کست برایش جگه جور منه یاش ما میگن عمران خان خوش خو پیسه دار نیست لیکن دیگه پیسه دارا کست پس پوشی کست که استاده موشه تو ونیم که مثلا کست او یک کانفلیکتس کست جور منه یک اینستیبیلیتی کست دمنه معاشره کست مایره امی سیم چیز کست دمنه بنگلاديش هم باشه عالی مثلا بنگلاديش که مثلا اکنامیک گروث که مطلب 6 سال چیزا که حرف چیزا که داره دیگه این چی کسته او الیتس که داره پیدا میشه دیگه وقتی که دمنیزو کسته صرف دی خاتو کسته که دختر مجیب الرحمن وقتی که میگه یار ما هولدم پاور و اونا کسته پاور بسیار تو لانگ دیگه مثلا 70 تابالی مثلا منم گم دیگه گروه هم کسته د قول ماده لیکن مسئله ترست که اینا ای کستم یار ما ټوټلی ما هولد بکرم دیگر کست جگانه دیمز خاطر خو دیر کست دیکتاتور مگه دیگه د نوان دیکتاتور کست نامش کست د دشته دیگه وقتی که مطلب نمیله دیگه الیت سر کستم نه شما نه کریدنشیل الیت سر که ما گفتیم ملاحار کست بریزو جگانه میده جای بریزو کست خالی نکو دیگه کست که مثلا بنگلاديش نشنالیست پارتی است بریزنا کست تو جگان ندی و او سیتای دیگهش که مثلا کست مثل محمد یونس وری که بنکار است که ما گفتم که میخواست پولیتیکال پارتی بری جور کنه و این شیخ حسینه کست و ریز ترید خو بری خیال کرد وقتی که تو اینار کست نمیلی جگید نمیلی تو صرف کست میگی ما پاور سالیدیفای کن بریش خود کنم بس کاش کست این میشه که مثلا کست استودنتا یک کامیاب پروتست که شروع مونه بشک اور کست سپریم کورت کسته حل گدت مسئله شیر کسته لیکن اینا کسته نشت کی آرام شنه ور چکرده خو اینفلوئنسز نه خو سر د زیات نه دیگه منی ملیټری مستر پس پشت دیگه پاورام که بود کسته حکومت در چکار نه کی هسته حکومت در کسته ټاپل نه خب ما کسته منیزی کسته گپ زیاد است لیکن ما یک سرسری تمامیش کسته بخشش باشه ما چر کی سی پرسپکتیو بود بازوی کسته ویدیو هم دور دراز میشد لازم خاطر ما اینا را سرسری یک بسیار سرسری کسته صرف اشاره کسته بریشم تجزیه تحلیل کردم که باید تجزیه تحلیل تا نباشه باید مو کسته تاریخی بوری دیپ روتس بوری بریشم یک بلک فکتس رویشون بیرین خود دوستان شما کسته دور اینترنت است شما خودون شما کسته میتونین مزید تفصیلای دیتیل که مطلب برای بنگلاديش شده شما میتونین این دیت کسته انالیسیس زور خبر شنین تاریخ خبر شنین وجوهات خبر شنین لیکن مقصد از ما که مطلب ما سه مختلف پرسپکتیو درباره بنگلاديش را برای شما کسته پیش کردم اوی است که مطلب اصل پرسپکتیوی از رگی است که وقتی مطلب ما دینوانی مثال که از خاطر از پیش کردم که ما دوباره وقتی که ما مثلا ما کس طرفی معاشره خود خواهی دینوانی مثال امی واقعی که مثلا در سر فلسطین که مثلا یک جنجال منی آزره کسته برو بدرشتد شما میگن که مثلا علی از عاشورا کسته کافی چند هفته مثلا کسته تیر شده دیگه کافی عرصه کافی تایم کسته تیر شده شما میگن یک طرف کسته حمایت فلسطینی بود یک طرف کسته د مخالفت فلسطین بود حالی دیگه مثلا کسته اونایی که د حمایت فلسطین بود امزو تیم تاوالی برای فلسطین چیکار کردن دیگه حقیقت است که شما خبر هستن که اونایی که حمایت چمونه اونا هم از وسش زیرو یگو کار است که یگو کار بیتن برای فلسطین کنه اونایی که مخالف هستم اونام کسته زیرو از روخش گو کار است که رای گو کسر کست روک کنه دیگه اردو طرف کست کارکردگی نیل است دیگه وجه اختلافی که در سر فلسطین است مظلومیت فلسطین نیه مظلومیت فلسطین اصل صرف یک بهانه است بهانه در برای چیز است امور ما دوباره کست گپ بمزی تاریخ دان را گپ شمیزم که مو کست منی معاشره از مو یک اسپایرینگ کست الیتس است یعنی ما کست قبول ندارم که مثلا مو واقعا الیتس داره منی معاشره حاضر کست واقعا مو کست ایسی منی معاشره حاضر کست ناپید است چرا واقعا کست مثلا از لحاظی کریدنشیل الیتس هم کست مو نداره تقریبا او تر کریدنشیل الیتسی که واقعا د مطلب د منیزی چیزا کست بایه مطلب کم چون درو پیدا منید لیکن نداره واقعا کست میدان کست غول میسینگه و دویم طرف اونایی که د منی از لحاظی دولت از لحاظی چیزا کست که واقعا او قصد دولت داشته باشن که واقعا کست بیتن معاشره کست بالکل تبدیل کنه د زور دولت کست دیگه اونا که هست هم نیست یعنی مطلب مو میگن منی پاکستان کست شمو قصد ولتی ازرنی که مثلا کست بلی حکومتی پاکستان کست اینفلوئنس شنه بلی اقتصادی پاکستان کست اینفلوئنس شنه مارکتای شر کست د غول شور ده بیتن شما منی افغانستان هم کست وشنه منی شما منی ایران هم وشته منی شما د منی مغرب هم کست
او تر حاضر روشته من که واقعا اقتصاد یک ملک را کسته شور بده جتکا بده دیگه مو نداره نمیتونه کسته تا هنوز کسته زمانی چیزه امزو خاطر مو اسپایرینگ کسته اونایی که میخواه کسته ایلیرز جوشنه دیگه امزو خاطر شما میگنین یک گروه که منی آزرسته اونا کسته اصل خو حاضر سیت ولید نداره مثلا کسته پاور سیت دمونی حاضر کسته دیسپیر دیگه هیچ نیه بس اون کسته یک چند ریزه تایتل است دیگه او تایتل کسته تایتل رهبریت که دمونی حاضر است اصل کامپیتیشن کسته صرف سر ایدمزی است بس این مثلا یک واقعا که برو دقول گو واقع که برو بدر میشه مثل واقع فلسطین اوری کسته که مثلا مظلومیت که برو بدر میشه بس اون کسته صرف یک ایچ کار است که حمایت یا مخالفت اردوش کسته صرف یک کامپیتیشن است در مابین از اسپایرینگ الیتس کسته دیگه ما امور گفتم که اردو گروه که مطلب حمایت چیمونه یا مخالفت چیمونه اونا کسته زیرو کپیبیلیتی داره زیرو پوتنشل داره برای که برای فلسطین گو کار کنه ما یک بدینوان یک مثال شمار میدم منی امزی کویتا که شما شتینه ضرورت نداره که شما کسته در فلسطین برین یا قد اسرائیل چیزه کنه منی امزی که کویتا که شما شتین شما خبر هستین که فلسطینی هسته که استودنت هسته در منی بی ام سی هسته منی بولان مدیکل کالج هسته و شما ایرم خبر هستین چرا که نیوزاش کسته زی پیشم کسته برو بدرش داد دیگه نال توخ کنو مطلب است که اگر فلسطینیا ما برای خاندوی مدیکل کسته در بولان مدیکل کالج ما خو مطلب شسته که اونا دکتر ضرورت داره دیگه نرس کسته ضرورت داره دیگه نال مثلا امی الیتی ازرا واقعی اگر مو پتانسیل می داشته واقعا اگر مو الیت می داشتین خونام گفت یار مو کسته دیگه کارش اگر نمیتونه مو کسته اینجا خود کسته مدیکل کالج می داشتی مو خود کسته مدیکل یونیورسیتی می داشتی ها مو خود کسته انجینیرینگ کسته چیزا می داشتی فلسطینیا کسته واقعا مستحق است مو میورد کسته اونا زره دی دکتر داره خودوش نه که دوام اسپیتالاش قد خاک برابر شد دیگه مونچ کسته مایری فلسطینیای نوجواناش پتانسیلش کسته مایری دکتر ترین کده رینی که برو کسته علاج معالجش کنه نرس مو کسته انجی ترین رینی که اونا کسته زره دی مدیکل ورکرز داره کسته دا اونچ کسته خب مونچ کسته خود دوایی کارخانه مدیسنا کسته مو داره مو کسته مایری اونا یاد میده که مش طور مدیسن جور کن دوائی جور کن برای کسته بوبرین یا مثلا مو کسته انجی فود والا چیزا داره یاد میده که خوش مون فود پروڈکشن کسته چی کار کن خلاصه کسته مطلب هزار نو کارا است که مثلا کسته اگر الیتس است واقعا الیت باشه مطلب این ترمزی چیزا یا کریدنشیل الیتس باشه کریدنشیل الیتس که واقعا از روخش یگو کپاسیتی است که یگو نو چیپ جور میتونه یگو واقعا یگو نو دوائی کسته جور میتونه منی چیزا کسته واقعا کسته از روخش ترسته که او دکتر ترین میتونه نرس ترین میتونه دینوان مثلا انجینیر ترین میتونه یا مثلا یک آدم کیپیبل اینه که مثلا خالی دیگری داشته باشه دیگری خموم داره لیکن مسئله ترسته که مومنه الیت خونه دیگه خاطر از این است که مطلب کریدنشیل الیتس کی واقعا از روخ شگو کار پورا بیتنه یا او ترم امیرم نیست که مطلب تو واقعی بیتن اقتصاد یک ملک چیزا کنه که اگر مو اراده کنی که یار مو بخای اینجا گو مارکیت تاب وبری مارکیت بال وبری یا فرم سال مونچ کسته یک کلان گروه کسته بنیادی بیل یا جور کنی یا هر کار که مطلب مو بخای بین او قص پیسه نداره دیگه او قص توانایی نداره مخمنی از رای گودن وش نمونم کسته پس همز خاطری اسپایرینگ الیتس مو کسته زیرو کپیبیلیتی داره زیرو کپیبیلیتی داره که یگو دیگه کسی دیگر هلپ کنه دیگه کسی چیز که خودی از راه هلپ کنه دیگه امزو خاطر کسته اسپایرینگ الیتس است اینا کسته درو اوور پرودکشن اسپایرینگ الیتس کسته مومنه معاشره داره که اونا کسته کمپیت نه برای چیزایی که تقریبا کسته زیرو آوتکم کسته داره دیگه مطلب قص کټه چیزا ندارن لیکن مسئله که صرف یعنی قضمشه که دمانه معاشره کسته ذهنی معاشره کسته که از پشت حقیقی مسائل معاشره کسته متر که ما از پیشم کسته قدر و قچم بیانم که شما امیم روز دمانه معاشره از خود کسته بیشتر توخ کن مطلب ما ولی سوشال میدیا ما دمانه کویتا نیم چند سال لیکن ولی سوشال میدیا مردم کسته درو میرمگه یار گودن خوب دکتر اسکین د کجای ملاو میشه من کویتا خود نیه دیگه مطلب شسته که بیشک اسپیتالا برمار اسپیتالا است کلینیک برمار لیکن خوب دکتر کی جلد والا نیه کدام خوب دکتر دندو د کجا میشه کدام دکتر مثلا اگر مسئله پرگننسیا که میشه یا گودن خوب دکتر برای چیزی که ماهر زچه بچه باشه یه گودن خوب دکتر کسته دکتر دیل کسته مردما برای علاج کسته د کراچی مور شما خبر استن مردما حتی د انډیا مور حتی که مثلا د ایران برای علاج کسته مردما مور خب مطلب شسته که مو نداره دیگه خوب هسپیتال یا خوب دکتر کسته د غول نیست خوب ټیچرز کسته د غول نیست واقعا کسته آدمایی که کریدنشیل الیټس که واقعا رای معاشره جوړ کنه که واقعا بنیادی
چیزا جور کنم. مطلب مردم بخشش باشه ویدیو دور میشه، لیکن ما میخوام یک گپ منیزی بیدم. از من تمام سیستم های دنیا کسته ما طرفداری کپیتالیست سیستم هستم. وجهش چیز هستم؟ شاید یک گلوک دوستا بگه یار این خوب بسیار نگاتیو دیگه دنیا می خوب نیست که تو از پشت یک برابری بری. این ساوند خوب مونه، مطلب د گوشه ادم خوب معلوم میشه که یار تمام انسان ها کسته برابر باشه، غربت ختم شد، مو کسته چیزا کسته این چیزا کسته خوب میشه. لیکن حل معاشره کسته اینا فر مثال اگر تو یک سوشلیست معاشره داره نه که مثلا کسته دمنیشی کسته تمام اختیارات د پیش حکومت میشه، تو که اینج الیت که اور پرودکشن میشه سیت محدوده، نو سیت درو جور نمیشه، بس نه چیکار شو کانفلیکت جور میشه. اونا معاشره منیخ کسته جنگ فساد مره، معاشره طرف اکستریمیزم کسته منیش مره، ریولوشن کسته دیگه حساب کرده یا سیویل وار کسته میچم شه. خو روس وش کنه سوویت یونین کسته وش کنه تا امروز کسته مسئلهش حل نشده. امروز نه جنگ اوکراین روس کسته خو بنیادش کسته امزو دور کسته است یا بنیادی که جورجیا قد روس که منیش جنگت خو بنیادش دمنی امزو است یا فر مثلا چچنیا قد روس کسته که جنگت تو تا امروز کسته جاغی از نار کسته یلا نکده. خب لیکن کپیتالیزم یا خوبیش ترسته که صرف حکومتی پوزیشن نیه که مثلا ترسنه یک کته حسی انرژی چیزی کسته الیتس را اسپایرینگ الیتس را کسته و کسته دیگه طرف چینل نه. چرا که اگر مگه یار تو یک اسپایرینگ الیتس که ده این جماعه یا فر مثال و الیتس که ده غولسته اونا نو استارتاپس نو کمپانیا نو چیزا کسته این بزنس بنیاد چیش تو بزنس اکسپیند کدو بزنس رن کدو بسیار کٹا انرژی میخواد، بسیار کٹا چیزا میخواد. یک بلوک الیت سر کسته چکار انرژی از نار کسته چینل مونه او طرف کسته دغول کسته میندخته و دوم خوب بیشه ترسته که اونا مثلا اگر تو بری خود خود یک سقف ملی یک لیمیت ملی که یک کمپانی اگر دنج میخوای مناپلی کنه تو میزنه میدانی شرکت که اون مطلب از یک خط نیله پری مارکت کسته دامینیت نشنه دیگه او چکار نکسته او توره یک لیمیت میله بریش کسته یا فر مثال منی امریکا کسته تو صدارتی نظام را کسته 4 سال بعد از 4 سال کسته تو 2 ترم کسته تو اضافه نمیدی، یعنی یک لیمیت که تو بریس خود محدود نکیار تو گروه میتنه لیکن بریس یک محدود از بعد تو بعد میده کنی تو باید دیگه ایریا پیدا کن دیگه ایریا پیدا کن دیگه این تر چکار میشه که الیت سره تا یک حد تر کسته انرژی از نار کسته چینل مونه. لیکن وقتی که تو بند مونی دروازه بند مونی دروازه قلف مونی یک معاشره محدود مونی فر مثال کسته امارات اسلامی کسته تو جور نی یا فر مثال ولایتی اسلامی کسته تو جور مونی یا فر مثال کسته تو یک سوشلیست سیستم جور نی یا یک سیستم جور نی که کلوزد محدود سیتا برای مردم مونی اور پرودکشن الیت سکندر او تعلیم میشه دیگه تعلیم است معاشره درو ترقی نه اقتصاد درو ترقی نه تکنولوژی که درو ترقی نه خو ویلت جنریت نه نو علم کسته جنریت نه مردم کی آرمد وید مطلب اونایی که علم د پیش ما دولت که د پیش ما خو یک سیستم خو برای خود میخواد بس اگر تو که برای زو سیت نه بزو برای خود سیت جور سیت بنیاد زون برای جور کدوم سیت روز کانفلیکت جور میشه. خب دوستا کسته ویدیو دور دراز میشه گب کسته زیاد است ما کسته صرف مقصدی از این ویدیو کسته تعلیمی است. امیدم که شما کسته از این یک چیز زیاد گرفته باشین و وقتم ضایع نشده باشه. بازم ما خبر هستم بسیار یک شلو گفته انگلیسی بسیار سطحی تجزیه بود، بسیار که ما ویدیو در دراز شد ما خواستم جلدی خالی اشاره کنم. بازم اگر شما یک سوال دارین یک خود شما بهتر تجزیه دارین بهتر ایده دارین یا که حتی که اعتراض دارین یا که مثلا کسته شما یگو تجویز یا متر سیمیلر چیزا گردشته باشین ضرور کسته دزما بیرسنین. ما خوشحالم شما. یک جهان تشکر.